اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. پروردگار عالم را شکرگزار هستم که خدمت شما عزیزان در سلسله پروگرام و جشن 15 شعبان حاضر شدم و چند مطالب مختصر در این سلسله در خدمت شما برساندم. امیدوارم که برنامه را وقتی که شما میشنوین و گوش مونین و توق مونین ایرا به دیگه گروپس و دیگه ساتیای خو و فرندز خو شیر مونین. واقعا بسیار شب بزرگ است و شب بسیار پربرکت است، روز بسیار پربرکت است که امروز تیر شد و متاسفانه بعضی از افرادها و جوانها را ما دیدی که پتاخی بازی کردن و مردم آزاری کردن که بسیار جای مذمت است و محکوم مونیم و این کار را. البته مودی شوام پری شوام این مجالس را که برگزار کردی علما و دوستان که لایف آمدن مجالس گفتن در خدمت شما مونین مؤمنات جوانها را مو گفتی، بعضی اعتراض کردن که مو نگفته، در حال که مو در سلسله پتاخی که است گفتی که این مردم آزاری است. ما ایره میخوایم این نکته را در خدمت شما عرض کنم عزیزان من، برادران من، که وقتی 15 شعبان که امروز تیر شد و تا حالی هم تقریبا برکات از این روز است، باید چند روز ما مسلسل نسبت به از این 15 شعبان نسبت به ولادت امام زمان علیه السلام مو باید حساسیت نشو بدی، یک سنسیتیویتی نشو بدی و برنامه های خورمی تر جاری و ساری بیلی و هر جایی که لایف جشن میشه یا شما میتونین حضور پیدا کنین حتما برین. خود خو بسیار زیاد اینا برکات داره و بهترین مو از این شبها به طور احسن مو استفاده کنیم. ما یک مطالبی که در سلسله 15 شعبان درباره شیان ادلیت ما گفتم، اونجی که همیره ما گفتم و ما یک کم تکرار مونم که در این روزها مو باید دعای مو بسیار عظیم دعا باشه. دعای مو فقط محدود به مسائل دنیوی، دعای مو مسائل مادی باید نباشه. باید مو دعای مو بسیار وسیع باید باشه، دعای مو بسیار بزرگ باید باشه تا بتنی او مقصد و او هدفی که پروردگار عالم و شما را برای او مقصد خلق کرده او را مو دزو برسی یا دزو لاین خود حتی اقل مو د پاتریشی خود برسندنی. و ما در خدمت مؤمنین و مؤمنات و جوانها ما ایره گفتم که کلانترین دعای از مو ایه که برادران من عزیزان من که مو دعا کنی، دعای انسانی کامل بودن را دعا کنی که خدایا که امام زمان علیه السلام که مظهر اسم الله هست در روی زمین، اس انسان کامل تامه هست، انسان کامل است، یعنی یک کامل است، یک انسان کامل تامه است، مستاق اتم و کمپلیت از هر لحاظ که در روی زمین متوقمنی امام زمان علیه السلام انسان کامل است و مو کوشش کنی که از برکتی ازی بزرگوار، از توسل ازی بزرگوار در تقربی پروردگار عالم برسی، در نزدیکی پروردگار عالم برسی و او چیزی که پروردگار عالم خواسته از انسان ها مو دزو چیز باید برسی. عزیزان من دعاها را کوشش کن در زی روزها کوشش کنین که مو کلانترین دعای از موی باشه که مو دعا کنی یا امام زمان علیه السلام یا نایب خاص خدا تو دستهای از مور بیگر مورد دست خود خو برسندنو. یعنی کلانترین هدف و کلانترین چیزی که شما میتونی بخوایی او ولایت امام زمان علیه السلام است. چون اگر ولایت نبود عزیزان من، چون اگر ولایت ائمه اطهار علیهم السلام نبود دیگه مو دیگو جای رسیده نمیتونی، واقعا نمیترسته. انسان کامل تجلی پیدا مونه در منی نبوت و منی ولایت تجلی پیدا مونه. نبوت وقتی که سلسله شیزی دنیا قطع شد بعد از وجود مبارک رسول گرامی اسلام، بعد از او امین انسان کامل ظهور پیدا مونه در منی ولایت و ولایت در روی زمین امام زمان علیه السلام است که هیچ وقت از حجت خدا روی زمین خالی نیست. لذا مو کوشش کنی که
در از این روزها خود امام زمان علیه السلام بخوانی. ما او روزم در خدمت بعضی برادران گفتم، در خدمت شما عزیزانم میگم که مانند سید عبدالکریم کفاش مو باید باشی که امام زمان هر روز ملاقات میکرد و وقتی که ملاقات کرد یک روز از کدی سید عبدالکریم کفاش که یک عام آدم بود، یک عالم نبود، یک فقیه نبود، یک عام آدم بود دیگه، یک عالم بود، یک ریزه ایتر که بگی از مجتهدین باشه، از فقها باشه نبودک، لیکن خود در یک جایی رسنده بود، تشنگی دمنی وجود خود پیدا کرده بود که امام زمان علیه السلام که ملاقات کرد و یک روز که ملاقات کرد میخواست می نکته رو بگم، گفت ای سید عبدالکریم کفاش، امام زمان علیه السلام شیر مگه اگر ما که تو ملاقات نکنم، اگر ما که تو ملاقات نکنم چیکار میشی؟ سید عبدالکریم کفاش مگه که ما یا امام یا ابن رسول الله ما فوت مونم، ما ممرم و امام زمان علیه السلام تایید مونه که تو واقعا ممری. یعنی انسان در یک جای میرسندنه که اگر امام را ملاقات نکنه او ممره. آیا واقعا ما امروز از خود سوال پرسانم، ما از شما عزیزان سوال پرسانم که آیا مو در ازی درجه رسنده خود خوره، در ازی مقام رسنده که اگر یک دو وقت شونه که مو امام زمان بینگرنی و او روز امام زمان که ننگرنی بگی ما از دنیا مورم، نه زنی من ما خود خور مگم ما نرسندم، کم سے کم دمزی مقام یا دزی حالتی خود خود نرسندم. چی جایی که ما روزانه ما امام خو یاد کنم، یک هدیه دزی روزها ما در خدمت شما بگم استاد علی بسیار خوب هدیه داده بود مور ما، او هدیه رو میخوایم شمار بیدم. او هدیه ایه که هر روز عزیزانی من هر روز هر 4 گنته بعد 2 گنته بعد من در مختلف جاها گفتم 3 گنته بعد یک کلمه شما باید از زبان شما جاریش نه که یا صاحب زمان ادرکنی، یعنی از زبان خود جاری کو. کار مونی در فکتری کار مونی در اسکول درو موری دبری بس شیشته دگو بازار هسته دمزی دوران که درو کارهای روزمره خود رو انجام میدی یک دفعه بگی که یا صاحب زمان ادرکنی، یعنی عادت پیدا کومی ظاهری طور پر. حتی در نظر از ما امروز مردمی از مو یعنی جوانها حتی مو دمزی حدم امام زمان خو یاد نمنی انتظار مونی تا 15 شعبان را، انتظار تا 15 شعبان را نه زنی من 15 شعبان یعنی روز تجدید عهد کد امام علیه السلام که ای امام ما میخوایم خود خور آماده کنم برای ظهور تو آماده کنم، ما میخوایم که نه فقط خود خور آماده کنم دنیا را ما آماده کنم، نه فقط ما خود خور آماده کنم بلکه خانواده خور فیملی خور اولادهای خور ما برای امام زمان علیه السلام آماده کنم. تب جا که مو میتونی که بگی خود خود ادعا کنی که مو تا یک ریزه معرفت رو مو حاصل کردی. واقعا اگر مو در همزی حد معرفت حاصل نکنی، من مات ولم یعرف امام زمانه مات میتة جاهلیه، کسی که از این دنیا بوره و معرفت امام خو حاصل نکنه در موتی که ام در سراغزی در حالت جهل هم ده، یعنی این در جهالت گرفتار بوده. لذا مو زنی من دعاها را و شبهای 15 شعبان را روزهای 15 شعبان را مو دنزی کارها مشغول مونی. امی ترزانی من در اولین ماه که دعاها وارد میشه، در وسط ماه که وارد میشه و اینالی که ماه مبارک رمضان ماه مبارک رمضان مو باید از حال باید این تصمیم بگیری که در رمزی ماه مبارک رمضان ما کارهای را باید انجام بدم که در ازی ماه مبارک رمضان حداقل یعنی بسیار کم سچ دارو مگم ما باید که امام زمان علیه السلام ملاقات کنم، ما که امام خو باید ما ملاقات داشته باشم، ما باید زیارت امام زمان علیه السلام را باید اهلیت چی ما باید خو پیدا کنم. نموشه که ما سرسری مای رمضان مبارک را تیر است کنم. لذا ای 14 روز دیگه منده یا 15 روز دیگه منده، ما باید ازالی امی 15 شعبان را کد از این دعا که ای خدا تو مر توفیق میدی که ما در ازی روزهایی که در محضر امام زمان علیه السلام قرار دارم، در زیر سایه حجتی است دارم ما زندگی منوم، مر تو توفیق میدی که ماه مبارک رمضان را ما در صحیح معنی ما درک کنم. او ماه مبارک رمضان را که بزرگا تاکید کرده و منتظر ماه مبارک رمضان هسته، منتظر ماه مبارک رمضان هسته. اگر ما در ازی پرچی خود قرار دادم، ما مشون که امروز موضوع از مویه که
انسان امو عظمت خور کسته پیدا مونه، انسان امو بزرگی خور کسته پیدا مونه. د منی قرآن اگر ما توخ کنی، منی روایات اگر توخ کنی، خود عقل انسان را اگر کم ذره امزو توجه دلاو کنه خود خوره، انسان بزرگی خوره، انسان امو عظمت خوره متوجه میشه که در نزد اسلام، در نزد پروردگار عالم، در نزد اهل بیت علیهم السلام انسان چقدر کسته بزرگ است، انسان چقدر کریم است. دمنی قرآن مو میخوانی نه و کرمنا بنی آدم و کرمنا بنی آدم. ای انسان تو کریم هستی، ما تو را کریم جور کدوم. انسان تو کریم جور شده. و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه جور شده. تو خلیفه پروردگار عالم هستی در روی زمین. یک آیق سوره والتین کی میخوانی والتین و زیتون و طور سینین و هذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. تو احسن تقویم شده، تو بسیار بزرگ هستی. تو ای انسان تو در کجا خود در بدر خاک بسر درو توکر درو خورداری؟ تو کجا درو فکر خوره، زندگی خوره محدود مونی، به شکم خو محدود مونی، جنسی مسائل محدود مونی، به پرده های خانه محدود مونی، به گاڑی کست محدود مونی. تو چقدر کست زندگی خود زی محدود مونی. الان که زندگی چقدر مختصر است در این روزهایی که مومنگرنی که پر از تلاطم، پر از مشکلات، واقعا چقدر بی‌سکونی زیاد است، چقدر مشکلات زیاد است، چقدر مصیبتات رو برای انسان ها درو مایا. اگر فیملی مسائل بینگرنی، اگر زنشوی را مسائل چی بینگرنی، اگر بابا و بچه را مسائل چی بینگرنی، اگر اقتصادی مسائل بینگرنی، فاینانشل پرابلم بینگرنی، من دنیا اگر توخ کنی، همیتر جنگ و جدل ها اگر توخ کنی، چقدر واقعا انسان را درگیر کده این مشکلات و عمر انسان را کوتاه کده. وقتی انسان دزی عمرهای کوتاه مبتلا شونه، وقتی انسان دزی مبتلا هسته، زندگیش قدر محدود است، واقعا حیفیه که انسان خلیفت الله کی جور شده، اشرف المخلوقات کی است و کرمنا بنی آدم است و نفخت فیه من روحی، روی خدا در من ازمو دمیده شده. حیف نیه که واقعا عزیزانی من، برادرانی من، که ما شما همو ای بزرگی خوره و ای عظمت خوره فراموش کنی و در ای روزه ها، در ای بزرگ روزه ها باید محدود دعاها خود خور کست ما مشغول محدود کنی که بگی مرا قرضداری ما ختم کنه یا مرا کاروبار بیدی یا فلان بیدی. دعاها صحیح کنه انسان، لیکن او بزرگ دعا را که ما باید انسانی کامل چونم مطابق یزو عظمتی که پروردگار عالم جور کده مرا، ما در مطابق یزو باید بیرسم. عزیزانی من، پروردگار عالم در یک حدیث قدسی ما میگه که خلقت الاشیاء لاجلک و خلقتک لاجلی. ای انسان، ما تو را در برای دنیا را برای تو خلق کردم، کائنات را برای تو خلق کردم. نعمت های پروردگار عالم، هر نعمتی، میوه ها، آسمان ها، سورج، زمین، اینها را ای انسان ما برای تو خلق کردم و خلقتک لاجلی، ما تو را برای خود خلق کردم. یعنی چقدر واقعا حیف نیه که انسانی که خود خدا داره میگه که ما تو را برای خود خلق کردم، ما بایم خود را در برای چند هوا و هوس ها و دنیاوی مسائل خود گرفتار کنم و زندگی خود نابود کنم. واقعا حیف انسان که دزی چیزا خود محدود کنه. شما تو که ما یک مثال در خدمت شما بگم، انسان وقتی که یک چیز را عظمت چی رو مفهمه، یک چیز را قیمت چی رو مفهمه، یک چیز را پیش نظرش میگه این چیز بسیار بریز ما مهم است، ضروری است، اون رو که او حفظ منه. مثلا پیسه برای انسان بسیار قیمتی چیز است. از گیری داکو، از گیری دوز او رو تا جای میله که دوز نه. طلا و جواهرات برای انسان بسیار قیمتی است. او تا جای میله که دوزی نکنه، داکو او رو داکا نزنه. حتی انسان همین نانی چشتر کی مخره، همین نانی چشتر کی مخره اگر کمی اضافی من او رو مورد منی فریج میله، منی فریج میله زنی منی فریج میله. وقتی که انسان منی فریج میله نان را یک گوشت منده یا دال منده یا گوشت سبزی منده که شام دوباره بخوره که او را گرمی خراب نکنه، گنده نکنه. از خاطر چی؟ از خاطر ازی که خود خوره اما نان بگیرش ارزش داره. لذا ما وقتی که در مسائل دنیا قدر چیزایی که در نزد مو ارزش است، اونا بسیار مهم است، اونها را مو طرفش توجه میدی، برایش یک برنامه جور مونی، پروگرام جور مونی، پیسه خور از داکو کسته بچاو مونی، جواهرات خور از داکو بچاو مونی، نان خور کسته که گندنش نه، یک فریج کسته جور میری د خانی خو. لیکن ازن حیف نیه که انسان خود انسان چقدر عظیم است، خود انسان چقدر عظیمه. اونج انسان خود فراموش کنه، اونج انسان خود از یاد خو کسته ببره و برای خود که یک فریج جور نکنه
که او فریج نام از او فریج را اسلام مگه تقوا، او فریج را نام شیر که است مگه پرهیزگاری، او فریج را نام شیر که است پروردگار مگه یعنی انسان معصیت پروردگار عالم را نکنه. لذا این روزها مو از خدا توفیق بخواهی که در ماه مبارک رمضانم خدا مور توفیق بده که مو د انزی انگل و انزی دایرکشن د دربار پروردگار عالم در ماه مبارک رمضان مو بوری و ای عظمت خو فهمیده روزه بگیرید، ای عظمت خو درک کده د منی ماه مبارک رمضان بایی که انشالله و آهسته آهسته بوری به طرف از او انسان کامل بودن خو به طرف خود خو که ما واقعا برای چی هم دوم. ما بارها یعنی صدها مجالس که اگر خوانده باشم، ما صدها مجالس این 3 نکته را و 3 سوال را اساسی بنیادی را ما گفتم در خدمت عزیزان من که واقعا ما از کجا هم دوم، از کجا هم دوم، برای چی هم دوم، کجا مورم. آیا واقعا ما هم دوم برای ازی که صبح شو ما نان بخورم باز جنسی لذت اٹھاو که اولاد خانه می پیدا شده، یک روز از بعد آواز بایه که فلان نفر فوت کرد. چقدر نفرهای از خاطر بیماری ویروس کرونا از بین رفت. اگه امسال چقدر نفرها رفت، بعضی جوانها رفتن، بعضی میان سالها رفتن، بعضی پیرها رفتن، رشته دارها رفتن، بعضی برارایش از دنیا رفت از خاطر امزی که دنیا کد کس وفا نمونه. زنی من کل نفس ذائقه الموت، هر کس ذائقه موت را چکیدنی است. امیدوار هستم از زنی من برادرانی من که مو شما رو پروردگار عالم توفیق بده که مو در زی روزها دعایی بخواهی، در این روزها او دعا رو بخواهی که شان دعا همینه. یعنی مو دعا معنیش طلب دیگه. او خدا را از خدا او چیز طلب کنی که خدایا او چیزی که تو مر برای او چیز خلق کده ما اونمو چیز را از تو میخواهیم. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. خدایا تو مر برای عبادت خلق کده، برای معرفت خلق کده، برای ازی خلق کده که ما مانند سلمان فارسی، مانند ابوذر غفاری، مانند عمار یاسیر، مانند میثم تمار، مانند مالک اشتر ما مطیع امام خو باشم و از طریق ازی انسان های کامل که در این زمان امام زمان علیه السلام قرار داره ما دمزو هدف خو که است بیرسوم. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد مو شما رو توفیق بده که عظمت از خود خوره، بزرگی از خود خوره و امو ارزش از خود خوره، ویلی از خود خوره مو بفهمی. من عرف نفسه فقط عرف ربه. تا دزو منزل از خود خوره، دزو مقصد از خود خو بیرسی. امی مهمترین دعا هسته و خصوصا از زنی من برادرانی من که در ازی روزها مو این دعا بخواهی که یا امام زمان تو ظهور کو و از خدا بخواهی که امام زمان از مورا دزمو بیرسندنو تا ای مصیبت ها اینا فرج شونه و مشکلات حل شونه. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد اونهایی که مجلس از مورا جشن از مورا آنلاین گوش کردن اونها را به توفیقات اضافه بفرما، حاجاتشان را برآورده خیر بفرما و اونهایی که مشکل دارن، مشکل دنیوی معنوی، اون مشکلاتشان را حل بفرما. اونهایی که اولاد نداره خدایا به حق محمد و آل محمد اولاد نرینه صالحه عنایت بفرما. عزیزان ازمو جوانهای ازمو بیگناه اسیر هستن، گم هستن از چند سال و بعضی تازه گم شده خدایا اونها را به حق محمد و آل محمد آزاد بفرما. کدم زی دعاها انشالله امیدوارم که مختصر در خدمت شما که مطالب را عرض کردم. دوباره ایرا مطالب را کدی مختلف گروپس و غیره شیر مونین که دوستای خو شیر مونین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.